Bonjour, est-ce que vous êtes prêts à une nouvelle vidéo؟ سلام، امیدوارم که برای ویدیو جدید آماده باشید. قسمت سوم از 800 جمله مخصوص مکالمات فرانسوی توی یوتیوب. بریم قسمت سوم رو داشته باشیم. امیدوارم که قسمت های قبلی رو هم چندین بار دیده باشید و مرور کرده باشید. Tout est vieux. Tout est vieux. هم خبرهای همیشگی. دقت کنید ما تو زبان فارسی وقتی میخوایم بگیم که یکی به شما میگه چه خبر، خب ما تو فارسی هم داریم همون خبرهای همیشگی. ما میگیم خبرها دست اول نیست، خبرها قدیمیه. به اصطلاح همون خبرهای همیشگی میگیم tout est vieux. Tout est vieux. جمله بعدیمون tous les 2 jours. tous les 2 jours یعنی هر 2 روز یک بار. حالا شما میخواید بگید هر 10 روز یک بار، چجوری میگیم؟ آفرین، tous les 10 jours. میخوایم بگیم که هر 3 هفته یک بار، چجوری میگیم؟ toutes les 3 semaines. toutes les 3 semaines. سال یک بار. tous les ans. یا مثلا هر 2 سال یک بار. tous les 2 ans. ببین بستگی داره که روز، ماه، سال، هفته چی میخواید بگید. پس tous les 2 jours یعنی هر 2 روز یک بار. tous les 2 jours je vais à la piscine. مثلا هر 2 روز یک بار میرم به استخر. Le plus tôt sera le mieux. Le plus tôt sera le mieux. یعنی هر چه زودتر بهتر خواهد بود. ما تو فارسی میگیم هر چه زودتر بهتر. که این کار میخواهید؟ هر چه زودتر بهتر. Le plus tôt sera le mieux. Le mieux یعنی از همه بهتر. Le plus tôt یعنی سریعترین، هر چه زودتر، به اصطلاح بهتر. Je suis déçu. Je suis déçu یعنی چی؟ ناامید شدم، مایوس شدم. بچه déçu از فعل décevoir میاد. décevoir فعل گروه سوم به معنی ناامید کردن. ناامید کردن. Je suis déçu یعنی ناامید شدم. Je suis déçu. خب جمله بعدیمون Je vais être honnête avec toi. Je vais être honnête avec toi یعنی میخوام با تو راست باشم. honnête یعنی رو راست، یعنی راستگو. Je vais être honnête avec toi. میخوام باهات رو راست باشم، یعنی میخوام بدون شوخی و دروغ و اینها یک حقیقت رو بهت بگم. اصطلاحاً میگم je vais être honnête avec toi. میخوام باهات رو راست باشم، صادق باشم، میشه honnête. Pas de nouvelles, bonne nouvelle. Pas de nouvelles, bonne nouvelle. بچه بعد از دو این بعد از 5 دوش متاسفانه توی تایپ افتاده. pas de nouvelles, pas de nouvelles, bonne nouvelle. فارسی میگیم بی خبری، خوش خبری. میگن چه خبر؟ شما میگید هیچ خبری نیست. شما میگید که خب بی خبری، خوش خبری. همین که هیچ خبری نیست خودش به صورت یه جور خبر خوشه. پس pas de nouvelles, bonne nouvelle. برای کسی که میگه هیچ خبری نیست pas de nouvelles, bonne nouvelle. Je connais mon travail. Je connais mon travail. connaître به معنی بلد بودن. مثلا میگم کارم بلدم. Je connais mon travail. کارم میشناسم یا کارم بلدم. شما وایسید کنار، من خودم بلدم کارم رو انجام بدم. Je connais mon travail. من کارمو بلدم. نگران نباشید. Ne vous inquiétez pas. C'est du gâteau. C'est du gâteau. gâteau هم معنی شیرینی، هم معنی کیکه، اما در اصل یعنی عین آب خوردنه. حتما میگیم یک کاری خیلی آسونه همش نگیم c'est facile. میگیم c'est du gâteau. c'est du gâteau یعنی عین آب خوردنه. جمله بعدیمون ça fait combien en tout. ça fait combien. ça fait combien یعنی چقدر میشه. en tout یعنی مجموع، جمعاً چقدر میشه. دقت کنید عبارت صفه، سه همون صلح دیگه. صفه در اصل یعنی میشه، میشه. خب صفه combien en tout جمعاً چقدر میشه. وقتی یه جای خرید کردید خب ببینید که جمعاً چقدر شد. صفه combien en tout. en tout. ce qui est fait est fait. ce qui est fait est fait. کاریه که شده، کاری که شده. ce qui یعنی آنچه که شده، شده است. از ce qui est fait est fait. اصطلاحاً کاریه که شده. ce qui est fait est fait. ça coûte combien یا ça fait combien چقدر میشه یا چنده. ça fait combien همون که بالا گفتم، اما ça coûte combien هم میتونیم بگیم. فعل کوته به معنی قیمت داشتن، حتی به معنی ارزش داشتن. خب ça coûte combien یا ça fait combien. le train est arrivé à temps.
Le train est arrivé à temps. قطار به موقع اومد یا به موقع رسید. میخوام بگیم به موقع میشه à temps. اصطلاح à temps. à temps هیچ اختیکتی هم نداره تام اینجا چون که اصطلاح à temps یعنی به موقع. Le train est arrivé à temps. خب مثلا میخوام به یکی بگیم که یادت باشه که به موقع بیایی. اینو میخوام تو کامنت ها برام بگذارید. یادت باشه که به موقع بیای. هم میخوام از توش از اتام استفاده کنیم. یادت باشه که به موقع بیای. خب دپش توا یا منیو توا یعنی عجله کن. تو محاوره ما تو فارسی میگیم بجنب یعنی خودتو تکون بده عجله کن. میتونی بگی منیو توا. منیو توا منیو توا خیلی اصطلاح عامیانه خودمونیه. دپش تو هم که حتما شنیدید بعضیاتون البته. دپش تو یعنی عجله کردن. فعل سو دپشه فعلش دو ضمیره است. دپش تو منیو تو. Je commence à perdre patience. Je commence à perdre patience. یعنی داره صبرم تموم میشه. خب دقت کنید اولا پاسیانس با ت نوشته میشه اما سه خونده میشه. پاسیانس یعنی صبر. پردم که یعنی از دست دادن. بعد از فعل کمانسه به من شروع کردن اگر بخواید فعل بگذارید باید حتما حرف اضافه ا رو بگذارید. Je commence à perdre conscience تحت لفظش یعنی دارم شروع میکنم به از دست دادن صبر. اما متواسی میگیم داره صبرم تموم میشه. داره کاسه صبرم لبریز میشه. دیگه صبرم داره تموم میشه. Je commence à perdre patience jusqu'à quand je dois attendre. باید تا کی منتظر بود. Je commence à perdre patience. Dis la vérité. Dis la vérité. یعنی چی؟ یعنی راستشو بگو. تفره نرو. Dis la vérité. حقیقتو بگو. راستشو بگو. Dis la vérité. Dis ce qui est vrai. این شکلی هم میتونیم بگیم. Dis ce qui est vrai. یا همون dis la vérité. C'est tout le contraire. اصطلاح بعدیمون. C'est tout le contraire. یعنی دقیقاً برعکس یا کاملاً برعکس. C'est tout le contraire. C'est tout le contraire. دقیقاً برعکس. C'est tout le contraire. کاملاً برعکس. هیچ فرقی نمیکنه. C'est tout le contraire. اصطلاح بعدیمون. Garde la tête haute. بچه‌ها متاسفانه دو گرم افتاده چون من با عجله نوشتم تایپ کردم. این دیشم نیفتاده. خب گرد یعنی نگه دار. حتما بدونید فعل گردن همتون بلدید. تت هم یعنی سر، اوت هم یعنی با سر تو بالا نگه دار. اصطلاحاً هم خودتو نبازه. خودتو نباز. Garde la tête haute. Rien de nouveau. در جواب quoi de neuf شما میتونید بگین rien de nouveau. حتی به جای rien de neuf میتونید بگین rien de nouveau. این هم گفتم شاید نشنیده باشه. Rien de nouveau. Rien de nouveau. Rien de nouveau sous le soleil. حتی این هم میتونید بگیم. یعنی تو دنیا هیچ خبری نیست اصطلاحاً. sous le soleil بچه sous le soleil یعنی تو دنیا نه زیر خورشید. زیر خورشید میشه dans le soleil. sous le soleil میشه توی دنیا یعنی sur la terre. rien de nouveau sous le soleil یعنی هیچ خبر تازه‌ای نیست. les mauvaises nouvelles courent vite. les mauvaises nouvelles courent vite یعنی چی؟ خبرهای بد زود پخش میشه. les mauvaises nouvelles nouvelle اینجا اسمه و معنای خبر دیگه. خبرهای بد سری میدوان یعنی چی؟ یعنی سری پخش میشن اصطلاحاً. کوغیر یعنی دویدن اما معنی پخش شدن هم هست اینجا. les mauvaises nouvelles courent vite. je vois que les mauvaises nouvelles courent vite. یعنی میبینم که خبری بد زود پخش میشه. یه خبری که شما دوست ندارید کسی شنیده باشه ولی میبینید که همه میدونن. فقط خواجه حافظ شیرازی هست که نمیدونه. برای شما میگه که les mauvaises nouvelles courent vite malheureusement. comment va la famille? comment va la famille? خانواده چطوره؟ میخوام حال احوال خانواده یکی از دوستانتون بپرسید. خانواده چطورن؟ خانم بچه ها چطورن؟ comment va la famille? comment va la famille? میخوام بگم حال برادرت چطوره؟ comment va ton frère? حال پدرت چطوره؟ comment va ton père? comment va اولش هست. comment va la famille? خانواده چطوره؟ خب اصطلاح بعدیمون. tu n'as besoin de rien. tu n'as besoin de rien. تو به هیچ چیزی نیاز نداری. یه وقت نگید tu n'as pas besoin de rien.
نه دیگه وقتی قیان داریم دیگه پا میره کنار. tu n'as besoin de rien. توی محاوره حتی بچه نورم نمیشنویم، میگه t'as besoin de rien. t'as besoin de rien. بخاطر اینکه فرانسوی سریع صحبت کنه. t'as besoin de rien یعنی به چیزی نیاز نداری. خب que tu veuilles ou non یعنی چی؟ que tu le veuilles ou non یعنی چه اینو بخوای چه نخوایش. que tu le veuilles این وای بچه از همون فعل vouloir یعنی خواستنه، منتها اینجا سوبژانکتیفه یعنی بچه التزامیه. تو این ساختار بعد از این که شما باید سوبژانکتیف بذاری. que tu le veuilles ou non این وای le یعنی اینو، این حقیقت و هرچی که هست همیشه le خونسه. que tu le veuilles ou non چه بخوای چه نخوای. مثلا این اتفاق خواهد افتاد. cela arrivera que tu le veuilles ou non من خواهم رفت چه بخوای چه نخوای. je partirai que tu le veuilles ou non چند تا جمله دیگه میتونید باش مثال بزنید. que tu le veuilles ou non que tu le veuilles ou non خب چه بخوای چه نخوای. qu'est-ce que je peux faire pour vous qu'est-ce que je peux faire pour vous یعنی میتونم چه کار میتونم براتون بکنم چه کار میتونم براتون بکنم. خب یه نفر مثلا یه درخواستی از شما میگید چه کار میتونم براتون کنم. qu'est-ce que je peux faire pour vous فرانسوی سریع بخوایم بگیم qu'est-ce que je peux faire pour vous qu'est-ce que je peux faire pour vous چه کار میتونم براتون بکنم یا comment je peux vous aider چطور میتونم کمکتون کنم. اما جمله بعدی je te dois combien je te dois combien یعنی چی؟ چقدر بهت بدهکارم چقدر بهت بدهکارم. بله فعل devoir که معنی بایستنه بایده، اما devoir اکلکن یعنی به کسی بدهکار بودن. je te dois combien je te dois combien je te dois ببین بخود فرانسوی je te dois combien je te dois combien چقدر بهت بدهکارم. مثلا شما میگی که 100 یورو به من بدهکاری چجوری میگم tu me dois 100 euros tu me dois 100 euros. حالا من خواهم میگم من بهش بدهکارم میگم je lui dois. حالا این بدهکاری پول و این چیزا همش نیست هر چیزی هست. مثلا کسی یه کار خوبی برای شما انجام بده شما باید اون کارش رو جبران بکنید هنوز نکردید پس شما یه جور مدیونشید. مثلا من میگم je te dois یعنی مدیونتم je te dois نه اینکه همش پول و این چیزا بشه معنی مجازی هم داره. je lui dois énormément مثلا یعنی من خیلی بهش بدهکارم parce que il m'a beaucoup aidé که خیلی من کمک کرده. اصطلاح بعدیمون quoi de neuf همون چه خبر خودمون. حالا quoi de neuf اصلا نوف که معنی عدد نوه گاهی صفت هم هست و معنی نو تازه است. نوف مؤنثش چیه؟ اف و میدید یه وی او میذارید میشه نو. نو مثلا یک شلوار جدید خریدم میگم که یعنی یک شلوار تازه خریدم که استفاده نشده. j'ai acheté un pantalon neuf j'ai acheté من یک دامن جدید خریدم j'ai acheté une jupe neuve حالا یه مؤنث میشه. پس quoi de neuf نگید quoi de neuf quoi de neuf quoi de neuf چه خبر. حالا اونجایی که اول گفتیم که همه هیچ خبر تازه‌ای نیست چیا میشد یادتونه. خب je fais un régime je fais un régime یعنی چی تو رژیمم. je fais un régime رژیم بچه به معنی حکومت هم هستا حکومت اما به معنی رژیم غذایی هم هست. منظور رژیم alimentaire این رژیم غذایی. je fais un régime tu as perdu du poids یعنی که تو وزن کم کردی. یکی به شما میگه oui oui je fais un régime آره من تو رژیمم je fais un régime. c'est de ma faute یا c'est de ma faute faute یعنی تقصیر مؤنث هم هست la faute c'est de ma faute یعنی تقصیر منه یا c'est ma faute فرق نمیکنه. c'est de ma faute تقصیر منه c'est ta faute تقصیر توه c'est sa faute تقصیر اونه و غیره. je t'admire je t'admire یعنی ستایشت میکنم. ادمیره که کسی را ستایش رو تحسین کردم خودم ستایشت میکنم یا تحسینت میکنم. je t'admire برای که کسی رو تشویق بخوای بکنم je t'admire ستایشت میکنم تحسینت میکنم آفرین به جای bravo je t'admire. سوال بعدیمون je suis impressionné
je suis impressionné یعنی تحت تاثیر قرار گرفتم. فعل impressionné که اینجا به صورت صفت استفاده شده، ما اصلا یه فعل هم داره. impressionné یعنی کسی را تحت تاثیر قرار دادن. حالا نه فقط منفی، میتونه مثبت هم باشه. مثلا شما یک فیلم خوب میبینید، میگید je suis impressionné، تحت تاثیر قرار گرفتم، کلی چیزای خوب ازش یاد گرفتم، احساس خوبی به دست آوردم. اصلا بچه کلمه impression یعنی احساس. impression یعنی احساس. مثلا میگید که من احساس میکنم که تو میخوای یه چیزی رو من بگی. چجوری میگم؟ میگم j'ai l'impression que tu veux me dire quelque chose. j'ai l'impression que یعنی احساس میکنم که. پس impressionné یعنی کسی را تحت تاثیر قرار دادن. حالا صفتش میشه être impressionné. je suis impressionné یعنی تحت تاثیر قرار گرفتم. quel est le mot de passe de wifi؟ quel est le mot de passe de wifi؟ یه جا مهمونی رفتین، شماره وای فایشو میخواید، پسوردشو میخواید. quel est le mot de passe de wifi؟ ویفی و هم وای فای خودمون. یا توی هتل هستید، quel est le mot de passe de wifi؟ پسورد وای فای چیه؟ ne le prends pas personnellement. ne le prends pas personnellement. خب یعنی به خودت نگیر. خب گرفتن که همون prendre. لو هم که یعنی آن را، این حرف رو، این قضیه رو، این مسئله رو هرچی که هست با لو میگیم بچه. این لو خنثیه، یعنی لاوله نداره، لو همیشه، یعنی اینو نگیر شخصا، شخصی، پرسونلما. شخصی نه، یه چیز کلیه. کلی گفتم، به خودت نگیر، منظورم تو نیستی، کلی. ne le prends pas personnellement. خب یعنی به خودت نگیر. ça suffit pour aujourd'hui. ça suffit pour aujourd'hui یعنی برای امروز کافیه. ça suffit فعل گروه سوم suffire، آخرش او داره و به معنی کافی بودن. ça suffit pour aujourd'hui. ça suffit pour aujourd'hui. comment vont les affaires؟ comment vont les affaires یعنی اوضاع کار یا کسب و کار چطوره؟ کاروبار چطوره؟ اون که به دوستاتون میگیم کاروبار چطوره، مثلا راضی هستی از کارت اینا. comment vont les affaires؟ les affaires بچه هم جمعش به معنی تجارته، اما همون بیزنس معنی، یعنی کسب و کار. وقتی ما میگیم که کاروبار چطوره، خب comment vont les affaires، چون جمعه میگیم comment vont، نمیگیم comment va. comment vont les affaires؟ کسب و کار چطوره؟ کاروبار چطوره؟ خوبه همه چیز؟ mon premier mariage n'a pas été heureux. mon premier mariage n'a pas été heureux یعنی چی؟ ازدواج اولم موفق نبود، خوشایند نبود. heureux heureux اینجا رو میتونیم معنی موفق ترجمهش کنیم. mon premier mariage n'a pas été heureux یعنی ناگوار بود، خوشایند نبود، موفق نبود. mon premier mariage n'a pas été. بچه چرا از پس کامپوزه استفاده کردم؟ به خاطر اینکه دیگه تموم شده و رفته. الان جدا شدم. مثلا mon premier mariage n'a pas été heureux. خب d'où vient ça؟ d'où vient ça؟ خب این فکر کنم جمله آخرونه، یعنی که اینو از کجا گرفتی. d'où vient ça؟ فکر کنید که دوستتون یه شال قشنگ خریدین. d'où vient ça؟ حتی میتونید که d'où vient elle یا d'où vient elle، چون که میدونیم écharpe که معنی شاله مؤنثه. اگه یه چیز مذکر باشه d'où vient-il. یا اگه میخوایم به جنسیت اشاره نکنید، ایل و الشو نمیتونید بچه بگین d'où vient ça. d'où vient ça یعنی که این از کجا میاد، اما منظور این از کجا گرفتی، این از کجا پیدا کردی. خب اینم از در واقع جمله آخرمون، 35 جمله قسمت سوم. امیدوارم که استفاده لازم رو برده باشید. نکات گرامریش رو، کلماتش و واژگانش همش رو براتون توضیح دادم. امیدوارم که ویدیو چندین بار ببینید. فقط شیر بکنید. استفاده از این ویدیوها دوستان فقط توی یوتیوب مجاز هست خواهشاً و امیدوارم که خوشتون اومده باشه. J'attends vos beaux commentaires et vos beaux likes et je vous dis au revoir à la prochaine vidéo.